Do you show you I'm Bobsley? فقط یه خورده از سر این آثار. یا شو Bobsley نه؟ زمین اینو ببینه. زمین خرجش. ها برو برف بخریم. بیا برف نخواستم. برو. بابا خوبه داد. دانه خوبه دیه. آتیزای Zeytine nereye mama? Zeytiye ne? Zeytin. مادر من می‌آمد. کوروش حسه کنی همون کار جوری کنه ایره میکنه
Saf. Fikri. Aduh, aduh. Düşman bir şey kuruş. Konuşma bir adı bozuk. Konuşma bırak. Bak, hoş geldin.
सामने ठीक है گوش گوش بالا مادر موش بالا مادر از او بسش ما اسمع اسمع عشان باش موزيك ماما اسمع وش تشدني Melite çene var. İşte o eksik olmuş. Aslında atacak mı? Ha? O zaman tekrar Sonra masada. برف نشسته سر ماشین بیافیم اونجا tamam برم کوروش
Sonho. کوروش ساخورن ها خورن سردش میدن میتونم بوسهش بده رشد خوردی هم؟ من بکن سرم خب نازه گروه تو جواب خند جواب نکن بابا هم یه خند خوش خند کنی تو جواب نشد نیم بابا رشد خوردی هم؟ نمی بخوام میخوایش تا بوسی بخوست یه تنکس بمیشه با هم یک خند خند تیم خیش نمه فکر کن واقعا نخورسی یا بخیشته با هم یک خند خیش رو رو نتیدی بخیش نتیدی با هم یک خند ماشیلا کنیش با همه چی خیش تو بسی نمیشه جاشو بود آبا خوز آفرین شما خودتی ها؟ ها؟ بیتر زاده جدی نمید دادم جاشو بود نه سردی نیه خوصی کوری خوصی خوش اصلا پی خوصی یا شده آت Böyle bu. پی دردی آت خانه Tu tam yapsın. Allah. سلام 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 مولا مولا خوبی سلامتی خوش آمدید خوبی بی سلامتی بیا دست در بیا مادر من ما یه مدت بیمارستان بودیم مستقیم مرخص بود که قرشون هم کار کنیم نتونستیم کار کنیم حالا خواستم یه سری بهتون بزنم اون تا این کار داشتم کم کارم عقب افتاد بیره حالا ما یه دو نفر ناشناس بودره بزن سر داخل دوباره داخل بشید یه دو نفر ناشناس من گرفتم
بهمون ولی امکان داره مهدی هم به نظرم میکار دست مهدی که دستن فردا بکنم در جریان نیستیم نبینیم دالیویش میخواد بگید چه دالیوی تو بزرگیه برو یوسف که یوسف من مرخص میکردم کار کنیم هم نتایستیم کار کنیم صاحب کارم قبولمون نشد بیه نرفتیم هم کار نکردیم نتایستیم حالا گفتم یه خونه یوسف اجاره کنیم و هم بیرون یه زندگی کنیم چون بیرم که تو چه دار والا با داخل با مادر صحبت کنیم حرفیست فهم یا الله یا الله بفرمایید بشین. کویش خوبی؟ یا الله کویش دور سلام کن سلام خوب. چه خبر؟ خوبی؟ خوش من ببشی. بگوین حرف کنه بشنم چند یادم گرده اینو بی موقع چند روزی بیمارستان یوسف هم ما مرخص میکرده مهم اونش اداره کردی گفتیم بیا بریم اونش Mune Josef, آه Josef hat die jetzt total wie Zanice, die Zabule Zanice, هلا خضاب الوتو. یکی Josef با بزار خوش خوب نیست. بله یوسف داریم زنش روز یه بایای شکار چکنه که یوسف اصلا با ما خوب نیست و مادرش اینطوریه. هلا خضاب الوتو. و شما تقریبا یوسف بیایم روستا حالا روستا هم خونه یوسف روستا اداره شیر میگیریم اومدنش روزها بهتره تا خونه یوسف. یعنی یوسف اصلا خوب نیست. اینا خیلی داره برای همون باید زندگی. خونه چی داره؟ همون خونه چه خود داره چه کنه؟ طرفی. خیلی خواهد زاره همون نبری. نه اداره نیستم با بیریم یوسف مرزانی دیم یوسف میره زن بتاش چه یوزن بگیرن. خبره باش مردانی خوابنده ای کنی. آتا پسینه بس کنی. بسته داره یوسف دمی تو چی کنی ساختار اسمای جان ما بسی چی؟ شما روزنه همه شروع؟ شروع می‌کنم. شروع. ببغلم خوش ببغلم بشی. نور نورم سه یوسف ما با شناختی که ما یوسف دارم اصلا دوستش حساب نیستی خانواده خوش سبرسایی که بخوام دوباره مادر رد کنم یا پیش یوسف حالا آقای یوسف خوش بود یا با هم صحبت کنیم ببینیم اصلا قبول شده همچین جریانی یا اون بعد زرا خانم ببینیم اصلا جا و مکان دارن سی همچین بحثی پسرش یعیان یونس مثلا اینم راضی هستن به این کار که تو فکر نکنم راضی هم بود چون خانواده‌شو اصلا کردن طوری که هر روز بینشون اینطور که من خبر دارم بحث درگیریه یوسف خوش آدم خوبی نیست در روز یه بار مردنش نیایی بشی کار چکنی نه خوبه حالا مادر محتوقعی نه یه خونه هستی هم بعد نیست هم بالاخره هم درست کوچیکی ولی همون مادرشویی با همه چیزش مجهزن هم داخل اون پیش خونش همون ازاره کنیم به نظر ما میخوای زندگی من و یوسف جمع بیمارستان نیمان رو دلا باید صحبت کردیم که خونه نگون بده حرف نه آرام بیا داخل خونه طوری نیست نه اگر
شما خوب بعد چند وقتی این اصلا خبری ازتون این تا ببینیم یه ماه 2 ماه بعد آن خیلی دو نفر آشناس جفتن زده قبلش مردی هم 100% اونی کار دست باشه مردی چه مردی قسم قسم خورد؟ خرد اسماعیل باش صحبت کنیم قسم خیلی نمیدیدم بعدش هم قبلش ستوری بیزارم قبلش چی باهاتون درگیر رو آدم با کسی اصلا هیچی می نداشتم نه سری زرم یه سرزنگ بخدا یه تشکیل خانواده دینه نیروی نسلی چیزی باید تعمل بشه به جماده من به هر حرفی یا به هر سازی که شما زنید بله بده و بگوش حق با شما یا فلانه حالا ما هم زنی نیستی که بگم اهل مثلا یه تزملاتی بود یا بخواهی چیزی از یکی بخواهی توقع زیادی داشته بود به هر نمی اما گفت که بیوگ من شهر این مورد هم با چیش از هم رایشنا ساختیم زازه وقت رایش نیام چیه صحبتی کنیم وقت چه بگه بیان داخل وقتی رفتار و وقت آیدان داره دیگه کردار بیومین کردار خونوارتون دی وقتی که دی تا تو بخیم باش برخورد کنیم هم سرد بوده نسبت به زندگی با شما حالا ما باز با یوسف و بچه های صحبت کنیم و همچین جریان حس واقعا خیلی برون قصد داریم بمونیم که با ما ثابت بود که شما خیلی بمونید داخل روستا راستی کارها هرچی باشه کار داره 15 روزی 20 روزی به داخل شهری او بری کارش انجام بده بدی نه که نه سر به خونوادش نذاره تا 2 ماه 3 ماه حالا ما با یوسف صحبتی کنیم با بچه های صحبتی کنیم با خانم صحبتی کنیم هر راضی بیان ایدون شرایطش داشتن خونه خالی داشتن باش حالا مادر تصمیم باخش این از ایش مادرخش حالا اصلا نیستم با یوسف اصلا اخلاق خوبی ناره جمعن پیشش اصلا منیرم هیچ حرف مدن میخواه باش صحبت باشه تو مخالفی اصلا ما تقدیم میکنیم مخالفه که من میزا چی و من اخلاقش نخوبی نمیخواد چی ما باید زندگی کنیم نیت چی بجازه یه سخت بود هیچ وقت نبود یعنی یوسف آقا خونه اخلاق نزانی خوبی بود نناریم آه یوسف آقا هیچ وقتی کار میکنه هر روز یاری که پیلی هی بری بس کنی و هی بری سر پا بود برم و پر کنی و زاره بدیم فکران برمان نه اصلا میشه شکرم به جای حساب مونم زمین همون شهر زندگی کنیم و بعد که با رو بیر بالاخره بیم بیرون شهر منامه رو بعد از زمینی بیم مشکل سوس و چی داخلش بید آقای با اونو زندگی کنیم امکانات بعض ایری بیر خوب بعض روز کار بیر خوب گاهش اوش هیچ وقت وزیر یعنی باد هواش خوش بهترین زای بهترین همیشه برن داخل این اموری رو بهتر دادن باید خونه دزاره کنیم حتما باید بریم در یوسف خونه بیستو راجع اگر بازن یوسف رو ببینیم باید صحبت کنیم نقدیم اگر یوسف اخلاق خوبی نداره که ما باید صحبت کنیم هر خیلی سلام از که نمیخوام سر بحث چشی یه حضور بکن اصلا اخلاقش خوب نیست یوسف بکنم باید بریم یوسف اون سینی تمیز بید مثل باچه گرمش یاش یعنی چی رو یاش مثل دامشی رو بید حالا شما نو حالا تو بگم سیولی مثلا افرادات خواهرتون که هر روز زیر دم به دقیقه اونم با برادرتون مشکل داره با هر چیزی با هر نوی تا هر روز زیر نمو هی درد سر سیما درست کنید
حالا تا ما در فیچی چکی نخبر توی کنی دیاره تا همیشه بهتون میگه الان جواب شده آره یوسف خونه یوسف میاد تا اینجا من جوابتون نه یا یوسفی که با فرزنده خوش میسازه با بچه خوش میسازه مادر میگه داخل خونه بسید خونی که اخلاقش با خانواده خوش خوب نیسته یه دارم نیست. حالا من باز بیشتر فکراتون رو بکنیم من خیلی چه بکنیم ما هم شکایتی مردی نکردیم فعلا حالا من داری باش تحصیل مردی را کنه اگه سرکار مثل خراسان سرکار دارم من یه 1400-1500 کیلومتر از اون فاصله دارم من الان باید که من روزانه لیتر مثلا نتیسون کار کنم وقتی روز کار کنم قبول نشه کار کنم نتیسون چیز زمینه جا زخم شینه دارم بشه من که زمینه نیم من نه چه بکنی؟ دست درمه شاید بشتون بکنیم باز من خبر باش بسامین دادای مریض چی بود باش خب فربا ازتون خانوری شام من این چه هست بیش خدا مشورت کنم نخواهی چی کنی داخل چی کنی هیچی ما صحبت نکنیم اشکالاتی سیخشی باش من اصلا دنیاش رو دخالم اون زنی رو دخال نکنم دخالتشو میچیرم چی میخواب بیدوی برو برای هم نجا دامو چه هر میزنی؟ تصمیم خوش بجری دامو چه میزنی دیگه دخالت شده؟ اون نظر میگه اومده بهتر نه بخواهد نتوی من توی دو تا اینی که چی برس از زندگی شاید بهش نخوابم مو؟ ما تا حالا جان کوروش ما تی گفتم برای با آقا زندگی کن یا برون یه حرفی تو بید نه من چه که سلات نمیخواد بدم ما چه حرف بزنم؟ ما برای چه حرف بزنم؟ زور زیر حرفی زیر چی ما رو دو تیری باش بر با چی زوری حرف بزنم؟ با پیا؟ با آیلا؟ میخواد دخالت اصلا دیگه من هر ما بهش گفتم مادر من نیات یوسف اون داخل اون خونه ایت ازاره کنی یا داخل روسا ازاره کنی حرف مادر خوش من حرف خود نیسته هنسی حرفی چون زیم من حرف مادر خود یوسف ببینون چه اخلاقی ستوری میخواد کنه باش صحبت صحبت خطوری نیسته صحبت خانه دخالت حرف یه صحبتی ما با هم انجام من دوباره درد سری دیدم اسمان به زندگی دخالت اسمان میگه بیازم زندگیش من دخالت چیدن چطوری از چه طریقی از چه نحوی بدون دخالت انجام نمیدهش موقعی خوش باید صحبت کنه حرفش باش کم بنوید که شما من خواهم تازه خب هم آواز میلی نیست اشتا بسی یک بود تمام بینه بیاد بس یاری؟ سه گوشی جلو نگون سه سایدا آتیه خوبی بونید برم یه تو دیاری گوشی جلو دست درم این چی هم میگو؟ دست درم تا دیاری روی چی میگم آتیه یه خورده خوصی خوبه تی بود دوست خب این مش تسلاک نه ما تو خوبی؟ آتیه من آتیه خوبه خوبه این هاستش بوده پسونه چند نامه اتاق خودم اما سرده بود چون خوش دوست بودم تمام میرسه میره براتش سمیا بیش لای نمونه این یاره من دارم بودم
دا واسطرشه